مدثر 1.5 ساله پی نمیبرد که حکم دادگاه ناحیه رودکی زندگی بعدی او را به کلی تغییر خواهد داد. ماه ایونی سال گذشته طبیبان قریه بالا از بدن او 6 سوزن بیرون آوردند. دادگاه ناحیه رودکی مهیا یعقوبووا را به جرم قصداً رساندن ضرری وزنی به سلامتی عیبدار دانست و اعمال او را سزای 8 سال زندان. من باوری دارم که این کردار را مادر هیچ وقت نمیکند نسبت فرزند خود. همون حیوان هم باشد فقط فرزندش حمایت میکند و هیچ وقت یگان ضرر نمیرساند. با این اندیشه وکیل مدافع مهیا اقربای شوهرش هم راضی اند. این کس هایم پدر این کس مادر این کس اینایم دادرشون هم خواهرشون اپا خیشتوارشون هم یگان کس من شکایت ندارم. مادر مهیا میگوید که او زنی مهربان است و هیچگاه به چنین عمل دست نمیزد. دکتر برای چی بردن؟ نباشم خودش کرده باش نمیبرد که ممکن میمرد همین کودک. مقامات میگفتند مهیا یعقوبووا زمانی بازجویی اعتراف کرده است که به خاطر قصد از شوهر مهاجرش به بدن کودک 9 ماهه خود سوزن خلانده است. هم اقربا و هم خودی مهیا میگویند زیر فشار به چنین اقرار رسیدند و آن واقعیت ندارد. تهمت کردستین یا من فرزند خودم خیل نمیکنم. من ناز میبینم فرزندم برای فرزندم میمرم. این دروغه. تا قانونی شدن حکم دادگاه مهیا یعقوبووا به شرط ترک نکردن محل زیست در آزادی میماند و مدثر هم در این مدت با او خواهد بود.